سلام، من حسام هستم و امروز میخوایم گوشی می 10T نسخه 5G رو با هم جعبه گوشایی بکنیم. باید دقت بکنید که این گوشی توی سپتامبر سال 2020 معرفی شده و میتونید با قیمتی هولوش 9,900,000 تومان توی خرداد ماه سال 1400 خریداری بکنید. دو تا رقیب داره، هر دو از برند سامسونگ، گلکسی S20 FE و گلکسی A72 که در ادامه جای مختلف سعی میکنم با هم مقایسه بکنم که بهترین انتخاب ممکن رو داشته باشید اگر قصد خرید گوشی توی این بازه قیمتی رو دارید. بعضی از گوشی‌ها رو که از جعبه در میاری قشنگ اون حس خوش ساخت بودن رو منتقل میکنن. دقیقاً موضوعی که سر گوشی می 10T اتفاق افتاد. انقدر خوب ساخته شده این گوشی، انقدر ساختش خوبه، همون لحظه اول جلب توجه میکنه این موضوع. از طراحی اون شروع میکنم. فریمی که کلا از جنس فلز ساخته شده، جلو و پشت گوشی گورلا گلاس 5 از جنس شیشه است و سمت راست گوشی دکمه پاور باتن رو داریم که سنسور اثر انگشت هم همونجا قرار گرفته، سرعت بسیار بالایی رو داره. دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. پایین گوشی پورت USB تایپ C داریم، اسپیکر استریو و یه درگاه برای قرار گرفتن دو تا سیم کارت که دیگه امکان افزایش ظرفیت گوشی به وسیله مموری میکرو SD وجود نداره. انتخابتون 128 گیگابایت با 6 یا 8 گیگابایت رم که به نظرم کافی میرسه، مگه اینکه خیلی استفاده زیادی از گوشی داشته باشید. خب باید این نکته رو در نظر بگیرید. بالای گوشی آیر بلاستر رو داریم و سمت چپ گوشی هیچ خبری نیست. این گوشی سنگینیه، 215 گرم وزن اون، گوشی بزرگیه. اگر این موضوع اذیتتون میکنه باید برید سمت گوشیایی که یه مقدار ظریف‌ترن، مثلا همون گوشی A72 وزنش 203 گرم که در مقایسه با این گوشی خب خیلی وزن پایینتری رو داره. دو تا انتخاب دارید، نقره‌ای و مشکی. اینی که اینجا دست من نقره‌ایه خیلی زیباست و باید دقت بکنید که دوربین ها توی جزیره مستطیل شکل قرار گرفتن که بیرون زدگی نسبتا زیادی دارن، ولی خب از بابت دیزاین وقتی به گوشی نگاه میکنید واقعا دیزاین به نظر من جذابی داره. صفحه نمایش این گوشی IPS LCDه، ولی خب توی دنیای صفحه نمایش‌های IPS LCD جزو خوباشه. 650 نیت ماکسیموم میزان روشنایی اونه و رزولوشن فول HD داره، از HDR10 پلاس هم پشتیبانی میکنه که خب خیلی خوبه. باید دقت بکنید که اندازه 6.67 اینچه و چون تراکم پیکسلی 395 ppi شارپنس خوبی داره و به راحتی میتونید محتوا رو توی اون تماشا بکنید یا موقع گیمینگ خیلی حس خوبی رو میده. این رو در نظر بگیرید. با اون رفرش ریت عجیب غریب 144 هرتزی که واقعا فوق العاده است. چرخیدن توی منوها و انیمیشن ها بسیار نرم و روونه و درسته که خیلی با رفرش ریت 120 هرتزی تفاوت آنچنانی نداره، اما همین که همچین عددی، همچین رفرش ریتی توی گوشی میان رده وجود داره واقعا فوق العاده است. باید در نظر بگیرید که دوربین سلفی به شکل حفره بالا سمت چپ قرار گرفته و از این صفحه نمایش تخت استفاده شده توی اون که به نظر من خیلی نکته مثبتیه. عملکرد جایی که این گوشی بسیار میدرخشه. از چیپست اسنپ دراگون 865 استفاده شده، اندروید 10 که میتونه به اندروید 11 آپدیت بشه و میوآی 12 که خیلی قابلیت‌های جالبی داره. دسترسیمون به نوتیفیکیشن ها از بالا سمت چپه و از بالا سمت راست یه حالتی مثل کنترل سنتر اپل داره که باعث میشه خیلی راحت بتونید اون قابلیت‌های مختلف رو خاموش و روشن بکنید. اگر بخوام مقایسه بکنم خیلی سریع با گوشی گلکسی S20 FE که اکزینوس 990 داره، خیلی این دوتا چیپست به هم نزدیکن. دلیلی برای خریدن هیچ کدوم نیستش مگر اینکه طرفدار کوالکام اسنپ دراگون باشید. بخوام اون رو با گلکسی A72 مقایسه بکنم، چیپست 720G استفادهش توی این گوشی رو محو میکنه. 865 با عملکرد بسیار خوبی که داره میتونید انواع اقسام گیم ها رو به راحتی توش اجرا بکنید. رفرش ریت 144 هرتزی هم توی ذهنتون باشه. اپلیکیشن ها خیلی راحت و نرم و روون توش اجرا میشن و باید در نظر بگیرید که این گوشی باتری 5000 میلی آمپر ساعتی داره با یه شارژر 33 واتی توی جعبه که چیزی حدود 50 دقیقه طول میکشه تا از 0 تا 100% شارژ بشه. وقتی هم که شارژ میشه یه روز و نیم راحت باهاتون میاد. خیلی خوبه که شیائومی توی جعبه های گوشی ها شارژرهای با سرعت بالا قرار میده که قشنگ خیالتون راحت میکنه که گوشیتون رو بتونید خیلی سریع باهاش شارژ بکنید. عکاسی با این گوشی بسیار پروسه لذت بخشه به خاطر اون سنسور 64 مگاپیکسلی که برای دوربین اصلی این گوشی در نظر گرفته شده. سونی تامین کننده این سنسوره. میتونید جزئیات خیلی بالایی رو از اون عکس‌ها انتظار داشته باشید. خیلی رابط کاربری جذابی داره. دوربین دوم یه دوربین اولترا واید 13 مگاپیکسلیه که اونقدری
که دوربین اصلی شگفت زدتون میکنه توی دوربین اولترا واید چنین خبری وجود نداره. درسته که رزولوشن نسبتا قابل قبولیه ولی خیلی نباید ازش انتظار داشته باشید. یه دوربین ماکرو 5 مگاپیکسلی هم توی این گوشی در نظر گرفته شده که اگه یادتون باشه توی ویدیوی قبلی بهتون گفتم که حداقل رزولوشن قابل قبول برای دوربین ماکرو از نظر من 5 مگاپیکسله که خوشبختانه این گوشی چنین رزولوشنی رو داره. و یه اتفاق ویژه خیلی مثبت در مورد دوربین ماکرو این گوشی استفاده از اتوفوکوسه که عکاسی ماکرو رو خیلی لذت بخش میکنه. میتونید تصویربرداری هم داشته باشید با این لنز و درسته که من خودم خیلی طرفدار استفاده از یه دوربین اختصاصی ماکرو توی گوشی نیستم و کسایی که علاقه‌مند به همچین ماجرایی هم میتونن ازش استفاده بکنن. از نظر تصویربرداری هم میتونید با رزولوشن 8K با این گوشی تصویربرداری بکنید که خب خیلی فوق العاده است. اما اگر بخوایم این عدد و رقم‌ها رو فراموش بکنیم، همین که میتونید با رزولوشن 4K یه تصویر تر و تمیز رو باهاش بگیرید با جزئیات بسیار بالا، خیلی فوق العاده است. توی دو تا سرعت 60 و 30 فریم بر ثانیه که وقتی توی سرعت 30 فریم بر ثانیه استفاده میکنید قابلیت لرزشگیر الکترونیک هم به اون اضافه میشه و یه تصویربرداری خیلی جذاب رو بهتون میده. من یه سری قابلیت ها رو توی حالت پرومود این گوشی دیدم که واقعا شگفت زدم کرد، مثل لاگ، مثل هیستوگرام، مثل زبرا که همه اینا ابزارهایی هم برای تصویربرداری حرفه‌ای که همه اونا توی این گوشی وجود داره و میتونید کارهای خیلی خلاقانه رو باهاش انجام بدید. البته باید در نظر بگیرید که دوربین سلفی 20 مگاپیکسلی هم برای اون در نظر گرفته شده و دوربین اصلی این گوشی در مقایسه با ورژن پرو همین گوشی یه مقدار رزولوشن پایینتری داره، 108 در مقابل 64، اما به نظر من اونقدری عجیب غریب نیست اختلافشون که باعث بشه یکی بخواد به خاطر همین موضوع بره نسخه پرو رو خریداری بکنه. و اگر بخوام این گوشی رو از نظر قابلیت‌های عکاسی و تصویربرداری با گوشی A72 مقایسه بکنم، من فکر می‌کنم که A72 عملکرد بهتری داره، مخصوصا به خاطر اون لنز تلفوتویی که توی اون گوشی وجود داره و کلا عکسایی که میتونید به وسیله گوشی A72 یا حتی گوشی گلکسی S20 FE ثبت بکنید به نظر من کیفیت بالاتری رو نسبت به گوشی می 10T دارن. در نهایت باید بهتون بگم که می 10T رو به خیلی‌ها میتونم توصیه بکنم به خاطر ساخت خوبش، به خاطر دوربیناش، به خاطر صفحه نمایش با رفرش ریت بالاش، به خاطر ظرفیت باتری فوق‌العاده‌ای که داره، به خاطر چیپست خیلی خوبی که برای اون در نظر گرفته شده. اگر نه انتظارتون از صفحه نمایش بالاتره یا از دوربین انتظار بیشتری رو دارید، اون موقع گزینه‌ای که سامسونگ در اختیار شما قرار میده به نظرم انتخابای بهتریه. مخصوصا اگر یه اختلاف قیمت 4 میلیونی رو بتونید تقبل بکنید، در اون صورت گوشی S20 FE 5G رو داریم که چیپستش دقیقاً همین چیپسته و دیگه اون موقع از بابت انتخاب کوالکام اسنپدراگون هم مشکلی نخواهید داشت. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. شما بین این سه تا گزینه کدوم یکی رو انتخاب میکنید؟ اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.